اولین چیزی که برای این خونه گرفتم این گل پیچک بود. خیلی ذوق داشتم براش. دوست داشتم یه روزی مثل ایران وقتی مامان میاد دوباره خونه رو پر از گلدون کنیم و پیچک ها سقف و دیوارا رو بپوشونن. حس خوشحالیم زمانی که خانواده‌ام ویزا گرفتن و داشتم می اومدم پیشم مثل بذار اگه بخوام به تصویر بکشمش واقعا مثل آخرین امتحان خرداد و پای کردن تمام جزوه‌های اون سال بود و انتظار رسیدن فصل تابستون. این همون گل هستا که اولین همدم و رفیق من تو این خونه شد. هر موقع بهش نگاه میکنم انگار دارم به خودم نگاه میکنم. همونطور که این همه برگاش رشد کرده منم مثل اون تجربه همو دیدم به زندگی پرورش داده شده. خیلی زیباست که اینقدر با وجودش به هم انرژی میده. دارم برای مامان صبحونه درست میکنم. تو مدتی که تنها بودم خیلی دلم برای این لحظه تنگ شده بود. شاید خیلی ساده به نظر برسه ولی واقعا صبح بیدار بشی و چشما و لبخند مامانتو ببینی میتونه به زندگی آدم نور بده. ما تقریبا هر روز وقتی به هم صبح بخیر میگیم همدیگر برای چند ثانیه بغل میکنیم و از وجود هم گرم میشیم. زمانی که انجامش نمیدیم مامان میگه امروز انرژی ندادی به ما. امیدوارم آدم تا هستن قدرشون رو بیشتر بدونیم. نمیدونم چرا باید دوریشون رو لمس کنیم و بعد متوجه بشیم که چقدر حضورشون تو زندگیمون مهمه. این روزا صبح تا بعد از صبحونه و خوندن کتاب سعی میکنم سمت موبایلم نرم. راستش قبلا اینطوری نبودم. وابستگیم خیلی بیشتر بود و این روزا سعی میکنم ازش بیشتر فاصله بگیرم چون حس بهتری بهم میده و کمتر از نظر روحی خسته میشم. چند وقتی یه مجموعه اوشو رو شروع کردم و هر روز چند صفحه ازش رو میخونم. بذار این صفحه رو برات بخونم. همچنان که آگاهی تو ژرف‌تر میشه نور تو درخشیدن میگیره. تو از ماده‌ای به اسم نور ساخته شدی. کل هستی ساخته ای از نوره. آگاهی افروختن آتش درون توه. وقتی شعله ور شدی آرزوها درون آتش میسوزن. ناخالصی ها درون آتش میسوزن و تو به شکل طلایی ناب از اون بیرون خواهی اومد. آخرین باری که سفر رفتم حدود 2 یا 3 سال پیش بود. سفری تنهایی به یه روستا یا بهتر بگم مزرعه‌ای در اطراف ازمیر. کلبه آرومی بود. اون روزا خیلی نیاز داشتم که مدتی تنها باشم. راستی ویدیو کاملش تو کانالم هست. دوست داشتی نگاهش کن. امروزم بعد از مدت‌ها دارم آماده میشم برای یه سفر. ولی این بار تنها نه، به همراه خانواده‌ام و چند تا از بهترین دوستام. خیلی لذت بخشه که آدمایی که دوستشون داری شادیاشون و خاطراتشون رو باهات قسمت میکنند. یکی از همسفرام حسن آقا. راجع به حسن آقا بهت گفته بودم؟ یکی از اولین کسایی بود که تو اوایل مهاجرتم در کنارم بود. مثل یک دوست، مثل یک پدر، مثل یک خانواده. من خیلی خوشبختم که آدمایی مثل حسن آقا رو ملاقات کردم و تو قلبم دارمشون. افراد میتونن به زندگیت رنگ بدن و دنیات رو قشنگ‌تر کنن.
جاده‌های اینجا خیلی زیبان. البته که به جاده چالوس ما نمیرسه ولی حرفی برای گفتنم داره. آسمونش، درخت‌ها، بافت شهری واقعا حس خوبی میده. البته اگر درونت هم در آرامش باشه. من 3 ماه منتظر این سفر بودم. راستش اول دنبال کلبه‌ای میگشتم که برای روز تولدم اجارهش کنم. البته اجاره به اون معنای دنیای مدرن و مادی نه. تو فکرم این بود که در ازای فیلمی که میسازم چند روزم تو کلبهشون اقامت کنم. اما متاسفانه نتونستم برای روز تولدم جایی رو پیدا کنم چون 2 هفته بیشتر نمونده بود و اکثر جاهای خوب تا چندین ماه بعدش رزرو شده بود. اما باید بگم اولین جایی که پیام دادم و پیشنهادم رو مطرح کردم، نیم ساعت بعدش فردی به اسم جیسن از پیشنهادم استقبال کرد و درخواستم و بعد از توضیحات بیشتر در مورد ایدم قبول کرد. باورم نمیشد واقعا، ولی از اون ورم نمیتونستم روز تولدم تو کلبهش اقامت داشته باشم چون تا 3 ماه و نیم بعد این کلبه رزرو شده بود. اما قبول کردم و حاضر شدم منتظر بمونم برای این کلبه که تو دل کوه بود. به خدا این کابینت ها رو یخشان کجاست؟ اینجا این بالا؟ نه میگم یه سری اینا اصلا این کجاست؟ میشه رفت؟ خیلی مخلصی. خیلی مخلصی. اصلا واقعا از این دیگه وای فای هم داره؟ آره رفتش هم که گذاشته توی شیست نشون داده که نگاه کن ساسا اینا رو باربیکیو اینجوری گرم کنم. ما منتظره شف ساسان و با سرآشپز معروف ونکوور حسن نجف برنامه امشب خیلی مخلصی. خیلی مخلصی. من نمیدونم من اینجوری چیز نکن دیگه. بله میخوام فکر کنم فلفله دنبال چه میگردی؟ از این پایین نمیره. محمد آقا کجاست؟ نماز داره. فلفل قرمز. یارو بریم تو خونه‌اش می‌بینیم 50 نوع قاشق مختلف داره. میگیم قاشقا چی؟ میگه هر رستوران رفتم یه دونه بلند کردم به اون کلکسیون داشته باشم. کجا؟ ایران. باور نمی‌کنی؟ حسن خواهش میکنم میاد دیگه خودش اتوماتیک دیگه میخوای چای چی بریزی میگم؟ ای بسه ها نه بگردی خب حالا روبو بچرم قشنگ بزنید یکم سرخ این گوجه رو با خوش کنیم شروع کنیم خوب کردن ببریم هم شد میکنم قشنگ له میشه میگویم که یه خورده سفته ته گوجه است. آره همون حالا خب آقا ساسان نه فلفلشو بریز حالا من بریزم دستش بزن
اصلا صدای تلفنش که بیدار میکنه که نگاه این بخاری که میبینید خیلی آروم آروم آره آروم برو آروم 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 کمش کن کم یه ذره ازش میشه شما بفرمایید. کنسرت هم یا یه کنسرت میخواد بده برای 5 همش اینا شایر است باور ندارم. چای میخواد هستا؟ هیچ کس حسین جان بشین. ببینید این بازم تمیز شد. مطمئنی؟ بله بله سرنگ یه باران شده به قول قدیمی چه طبیعی؟ قند دارم اول بزنید تو چایی چون چیرم مامانم چایش باید خیلی شیرین بود جیسن بهم گفت یه چند وقتی بود به این فکر میکردم کلبه اینجا رو از نظر تبلیغاتی بیشتر بهش برسم. اینکه عکس و ویدیوهایی تو وبسایت اینجا منتشر کنم تا مهمونه آینده موقع بررسی و تصمیم گیری برای رزرو کردن اینجا حس بهتری بگیرن. همون روزا بود که یهو ایمیل تو و پیشنهاد تو رو دریافت کردم. میدونی این جهان پر از راز و رمزه که شاید خیلی از مسائل واقعا اتفاقی نیست و بیشتر باید به نشونه ها توجه کنیم. راستش جیسن همین الانش هم به نظرم تو ساخت این کلبه خیلی دقیق و منظم و موفق بود. واقعا هر چیزی که فکر کنی برای یه سفر بی‌نقص تو کلبه فراهم کرده بود. بسیار فرد مسئولیت پذیری بود و بعد از ورود ما هم حواسش بود که همه چیز داره خوب پیش میره و کم و کسی وجود نداره. کبابا رو میبرم تا شما بیامرز انباتتون رو انشالله. خوبه آب داره میبریم پایین اینجوری که دیگه بقیه‌اش چیز بشه. می‌بینی؟ نگاه کن. جیگر کباب بهش میگن جیگر کباب. میگن جیگر کباب. ببین نگاه کن. باقلواست باقلوا. باغ داماد انگوری باقلوا زده باقلوا. خیلی محسنم خیلی سبزی خوره ها. واقعا جای همه خواهدی بغله بپا. بده بغلی. بده بغلی. چی رو بدم؟ بده بغلی. بغلی بگی چه بویی؟ چی رو بگیرم بحثا. وای محسن اینجا چه خبره؟ چه برنجی شده پسر شده این پشمک. اصلا شانس آوردی ما. یعنی چی شانس؟ یعنی اینکه آبش خوب شد کم گرفتی. عزیزم در کنار شما مگه میشه بد بشه؟ یه نوشابه.
اجازه بدیم من اینو نفس شو الان یکی رو میدم. اوکی hold on a sec. کمک کنی. آره به نظر من بفرمایید اینجا میشینی؟ اوه اینجا تحقیقیه. محسن اینجا بشینه من اینجا میشینم تحقیقو بچرخونی مشتری عبدالله رفت بذارین تحقیق لطفا. برای ایشون هم بزن. این کلبه تو ایالت بریتیش کلمبیا منطقه‌ای به نام هملوک ولی قرار داره. اطلاعات بیشتر راجع به این مکان رو میتونی توی لینک وبسایت جیسون که توی توضیحات این ویدیو قرار دادم ببینی. باید بهت بگم که جیسون از ساخت این ویدیو اصلا خبر نداره و وقتی منتشر بشه براش میفرستم. این هدیه‌ایه به جیسون و همسرش که این همه با عشق به من و خانواده‌ام اعتماد کرد و گذاشت اینجا تو شرایطی که همه درگیر فشار مهاجرت بودیم کمی از فضای سنگین این روزا فاصله بگیریم. منم دوست داشتم این عشق و حس خوب رو با شما و جیسون عزیز تقسیم کنم. زندگی کوتاه‌تر از چیزیه که فکر میکنیم. بیا کینه و سیاهی رو به قلبمون راه ندیم و لحظه اکنون رو با تمام وجودمون زندگی کنیم. بیا عاشق زندگی و آدمایی باشیم که چیزهای ارزشمند و گرانبهایی بهمون هدیه میدن، مثل صداقت، زمان، وفاداری. تا داستان بعدی مراقب خودت باش.